سلام دوستای عزیزم، امیدوار هستم که جور و صحت و سلامت باشین. دوستا، من دیروز یک مطلب در صفحه فیسبوک خودم با شما عزیزا شریک ساختم و از شما تقاضا کردم که نظریات خودتان در کامنت بر من بنویسین. این مطلب در مورد یکی از هموطنهای خود ما هست، یک خانم به اسم سکینه که فعلا در استرالیا برای 7 سال حبس شدن و بعد از 7 سال زندان اینا دیپورت میشن به افغانستان. داستان به این شکل است که خانم سکینه زمانی که 12 سالش می باشه در افغانستان مجبور به ازدواج اجباری میشن و بعداً چانس میارن به همین شکلی که خودم آمدم امریکا، اینا میرن استرالیا و بچه هاشان در استرالیا بزرگ میشه. جدیداً خانم سکینه که خودشان شکار ازدواج اجباری شدن در استرالیا، دخترک 15 ساله خودشه که به اسم رقیه می باشه مجبور به ازدواج اجباری میکنن با یک مرد افغان که البته این مرد افغان اینا از افغانستان میارن به استرالیا. خیلی زود همین مرد افغان رقیه که 15 ساله رو به قتل میرسانه و دلیل به قتل رساندن رقیه ضعیف بودن این دختر در آشپزی می باشه. من دیروز وقتی این مطلب با شما عزیزا شریک ساختم دیدم که اولا که 10 نفر کامنت گذاشتن و در بین این 10 نفر 4 تن از مردای افغان همین قاتل رقیه را حمایت کردن و گفتن که خیلی کار خوبی کرد که زنش رو به قتل رساند. من امروز ساعتها است که در فکر هستم، نمیدانم که دشمنی خونی مردای افغان با زنای افغان چی هست. دلیل اینقدر بدبینی و دشمنی در این حد و این شدت شما فقط میتونین در افغانستان همچی چیزی رو تجربه بکنین. اگه به یاد داشته باشین چند سال پیش در ایران وقتی یک خانم به اسم مهسا امینی کشته شد، یعنی مرد و زن ایرانی به جاده ها کشیدن و سر تا سر جهان تظاهرات کردن و از حقوق زن دفاع کردن. شما همچه حمایت رو هرگز از مردای افغان نمیبینین. البته دور از خوبهای ما، ولی اکثر از مردای افغان یک عقده‌ای که واقعا فکر میکنین که شاید یک داستان بسیار عمیق و پیچیده باشه پشت همچو دشمنیه که اینا با زنای افغان دارن. خانم رقیه هنرمند نبود، فعال مدنی نبود، یک دختر مسلمان و حجاب پوش و طبق جامعه سنتی افغانستان در استرالیا زندگی میکرد.